به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. هفته نامه مجموع آموزشی روز خدمت شما نازنینان هستیم. نکته اول، یکی از صندوق‌های اهرمی در مهر ماه و آبان ماه شروع کرده بود به گواهی سپرده کالایی خریدن. میلگرد خریده بود، روی خریده بود، کاتود مس خریده بود، نقره مقداری خریداری کرده بود. برای ما جالب بود، جلب توجه کرد. خب مستثنا هستی خیلی از کالاها اخیراً قابل معامله شده توی بستر گواهی سپرده کالا تو بورس کالا. اومدیم چیکار کردیم؟ اومدیم اینجا وارد شدیم. اینا گواهی سپرده شمش طلاست، اینی که الان دارید ملاحظه میکنید. این برای سکه هستش، اینم برای نقره است. آموزش این رو یه ویدئوی آموزشی ضبط کردیم، به دوره مسیر ثروت‌سازمون اضافه کردیم. در خصوص نقره و طلا و سکه صحبت کردیم. اما بچه‌هایی که دوره ادوانس مستر فایس مطالعه کردن، حرفه‌ای هستن، مس هم اینجا هست. خیلی وقتا بنده خدمت شما توصیه میکردم عزیزان دلم، طلا، نقره، مس نفر اول، دوم، سوم، این ستا واقعا کالاهای ارزشمندیه و بلند مدت خیلی ارزش ایجاد میکنه. حالا شما برای مثلا طلا یه گزینه داری، اون گزینهش صندوق‌های طلا تو بورسه. خب ارزش معاملاتش هم خیلی بیشتر. الان گواهی سپرده مثلا الان ساعت چنده؟ ساعت 3:30 سه‌شنبه 20 آبانه. 1400 میلیارد تومان معامله شده، رقمی نیست. الان صندوق‌های طلا، من اگه بیام اینجا توی سایت حامد عزیزم، صندوق طلا 7000 میلیارد تومان معامله شده، 800 میلیارد ورود پول داشته. خب این اصلا رقمی نیست. برای همینه که اینجا یه مقدار گواهی طلا یا گواهی سکه مطلوبیتش کمتره، چون تو بورس صندوق طلا و اصلا سکه میتونه طرف بخره، ولی نقره و مسش خیلی جذابه. نقره اینجا الان گواهی نقرهش وجود داره، شما میتونید سرمایه گذاری بکنی، خیلی جالب. الان داره 198 میده. الان مس، الان نقره 51 دلار، دلار هم 110 تومنه تقریبا 31 103 180 تومن هر یک گرم نقره هستش. 10% بیاد روش میشه 198 تومن. الان 198 تومن داره معامله میشه. این حباب و اینا هم نداره. و مس هم خیلی جالبه. الان مثلا فامیلی پی بیش بالاست و با اونن رو تو گزارش امسالش ضعیف بوده، 6 ماه دوم اعتقاد دارم بهتر میشه، ولی خب اینم کالاشونه دیگه. یا مثلا سنگ آهن هم جالبه. اینجا الان سنگ آهن هم هست. سنگ آهن معامله خاصی روش صورت نمیگیره، ولی مس 91 میلیارد تومان، نقره 31 میلیارد تومان معامله رو تجربه کردیم. این صندوق اهرمیه اومده بود روی خریده بود، غیر نخریده بود. روی و سنگ آهن و میلگرد و مس، کاتود مس و مقداری نقره. خلاصه آموزش این تو دوره مسیر ثروت‌ساز اضافه شده. کسایی هم که روی این کالاها سنتیمنت مثبت بلند مدت دارن، توی بستر خرید گواهی سپرده کالایی میتونن اقدام بکنن. اینا سررسیدش تا 1/12410. دوست داشتی میتونی فیزیکی هم بری دریافتشون بکنی. مثلا من نقره باید 1 کیلو بشه بتونی بری دریافت کنیم، و اینکه فیزیکی هم میتونید بری تحویلشون بگیرید و کارمزد معاملاتی خیلی کمی داره، زیر 0.5%. بعد مشمولیت مالیاتی هم نداره، خیلی هم عالیه. فقط نقره رو بخوای فیزیکی تحویل بگیری 10% ارزش افزوده داره. آموزش کامل جامع تو مسیر ثروت‌ساز تقدیم حضورتون شده. اما دلار امروز تقریبا 110,000 تومانه، قیمت با ارزش تقریبا برابره. 110 تقسیم بر 80 38%، 38% تقسیم بر 8 ماهی 5% انگار تورم کشور ماست در حال حاضر داره این رو نشون میده به ما. خب یعنی سالی 60%، سالی 60% ارزش دلار آخر امسال 130 تا 135 داره ارزش گذاری میشه. خب 4 ماه تا پایان سال مونده، 4 تا 5% 20%. اونس جهانی طلا که گاردش سعودیه، تو این 2 روزی که باز شده 140 دلار معامله شده. نقره هم خیلی گاردش سعودیه، نقره که از طلا هم طلاتره و بسیار بسیار جذابم، بسیار هم معرکه هستن. و اینکه طلا ریسپری بارد خیلی خوبی داره. تارگتش میتونه روی ارز 135 مثلا با اونس جهانی 4200 میتونه مثلا تارگت کوتاه، تارگت تا آخر سال 13.5 میلیون تومان رو شما در نظر بگیری که الان 11 میلیون تومانه. انتظار بازدهی بالای 20-25% میتونه باشه. و ریسپری بارد طلا جذابه، ریسپری بارد نقره هم جذابه. نقره که دوست داره فیزیکی بتونه بخره عالی، اگه نه که گواهی سپردهش رو میتونه راحت بخره، خیال دیگه راحت شد. در خصوص بازار بورس، بازار به صورت کلی به یه نقطه رسیده که سقف قبلیشو زد و برگشت. الان 2 روزه داره اصلاح میده. امروز هم ظاهر بازار ظاهر خوبی بود، باطنش خوب نبود. ظاهر خوبی بود، باطنش خوب نبود. آخر وقت ارزها زیاد شد.
خروج پول از بازار 1000 میلیارد تومان بود، سرانه خرید 55 میلیون تومان، ارزش معامله زیر 10000 میلیارد تومان و تعداد خریدار 156000 تا. این بازار و این گیجا نشون میده احتمال اصلاح تو بازار زیاده، احتمال اصلاح 20% هستش، یا اینکه 20% سودسازی شرکت رو باید رشد بکنه تا ریسک ریوارد کلیت بازار خوب بشه. دیگه تعارف نداریم با هم دیگه، یکی از این دو تا باید اتفاق بیفته. چون در حال حاضر تورم 48.3% منتشر شده، انتظار تورمی دیدید دیگه 60% و 4 ماه تا پایان سال مونده، باید سهامی انتخاب بشه که بالای 30% بتونه بازدهی رو کسب بکنه. سهامی میتونه یه همچین ویژگی رو داشته باشه که پی به دی فوروارد زیر 4.5 داشته باشه، زیر 4 داشته باشه. تعداد شرکتایی که شما میخواید در حال حاضر پیدا کنید پی بی دی فوروارد زیر 4.4 داشته باشن، تعدادشون بسیار بسیار کم هستش. بنابراین طبیعیه که بازار یا باید اصلاح بده صورت کسر یا باید مخرج کسر رشد بکنه که این پی بی ای فوروارد بازار که الان پی بی ای تی تی ام بازار تقریبا عدد 6.5، این باید بیاد روی مثلا یک واحد اصلاح بده، بیاد رو 5.5 تی تی ام فوروارد بیفته رو 4.5، یه جذابیتایی داشته باشه. ولی اینو بدونید توی بازار ما در حال حاضر یک سهم سود نقدی محور رو میخرن، یعنی فقط سهمی که درصد تقسیم سودش بالای 70-80%. دو، نسبت ریترن آن اینوستمنتتون ROI تون، نرخ بازه سرمایه گذاریتون بالای 20% باشه که میشه پی به دی بالای 5. از مدل ارزش گذاری پی به دی استفاده بکنید در شرایط فعلی بازار و عمده سبد سهامتون رو، عمده پورتفولیوتون رو با صندوق طلا پر بکنید. بیش از نصف سبد داراییاتون صندوق طلا باشه تا ریسک شما کم بشه. اون مابقی هم واقعا سهمای خوب و این بازاری که الان دیگه شروع شده بازار دیگه سوپر حرفه‌ای است. این دیگه بازاری که دیگه هر سهمی رو بخوای بخری و الکی نگهداری و فلانی گفته و اینجا حج برده و این نمودارش تکنسنش کی جونسن شده فلان شده، این دیگه نیست دیگه. و اگر سهم شما با کلیت بازار رشد کرده تو این 1 ماه و 20 روز و عملکرد مالی متناسب با اون میزان رشد نکرده، یه زمان خیلی خوبی جهت تبدیلش، حالا یا به سهم بهتر یا به طلا. تو بین گزارشات مالی که ما بررسی کردیم عملکرد 6 ماه و فروش مهر ماه اکثر شرکت‌ها گزارشاتشون خوب بوده، 6 ماه پایین‌تر از انتظار منتشر شده. صنعت برتر بازار سرمایه 1 صنعت سیمانه، 2 صنعت زراعت، 3 روانکاره، 4 پالایشه. توی صنعت پالایشی ریسکی داری شما به نام ریسک تخفیف خرید نفت خام. همه 6 تاشون بلا استثنا تو توضیحات صورت‌های مالیشون ارائه کردن که آقا ما با گزارش مالی که داریم میدیم با اعمال تخفیف 5% نرخ خوراکه. اگر اینو شرکت ملی فرآورده‌های نفت ایران به ما نده فاتحه هم خونده است و این عددش اینقدر داره. عددش اینقدر داره. مثلا اگر اشتباه نکنم برای شرکت‌های پتروشیمی، برای پالایشی بزرگ مثل چی؟ مثل شبناس، شتران، شونده بالای 11000 میلیارد تومانه. برای شبناس 13000 میلیارده، شونده رو شتران تقریبا 11000 میلیارده. بعد کوچولوترین پالایشی که شاوان باشه 1100 میلیارده. شراز فکر کنم 1300 میلیارد تومانه. یعنی عدد قابل توجهیه. 2200 میلیارده برای شراز. 2250 میلیارده. عدد قابل توجهیه. اگر حسابرسی شده پالایشی و تعدیل منفی بیاد، اینا صنعت 700,000 میلیاردی نه تنها خودشون وارد اصلاح میشن، بازار هم میتونن وارد اصلاح بکنن. پس بازار یه جاییه که با کوچکترین خبری که برای یه صنعت بزرگ بد باشه میتونه پتانسیل اصلاحش رو داشته باشه و خدا رو شکر اخبار خوب پیرامون صنایع داره میاد. گفتیم آقا فولادیا، سیمانیا، آلومینیومیا، مسیا برن تو بازار توافقی عرضه بکنن، دلارشون میشه 93.4 تومن با دلار آزاد، فاصله نزدیک بشه. نه خب این خبر خیلی خوبیه. اصلاح نرخ خوراک پتروشیمیا تو دستور کار گرفته، خیلی خبر خوبیه. کاهش حقوق مالکانه در شرکت‌هایی که معدنی هستن، خیلی خبر خوبیه. پس اخبار خوب برای بازاری که الان اینجا بازار رو نگه داشته، اجازه اصلاح خیلی زنگین بهش نمیده. اما سایه ریسک سیستماتیک وجود داره و احتمالی که ریسکا بخواد تا 1-2 ماه آینده افزایش هم پیدا کنه زیاده. ریسک سیستماتیک ریسکی هستش که خارج از کنترله و لزوما مربوط به ریسک نظامی نمیشه. اتفاقا بنده ریسک نظامی رو پایین ارزیابی میکنم، حالا نظر شخصی فاقد اعتبارم دیگه، ولی ریسک سیستماتیک رو بسیار بالا ارزیابی میکنم و برای همین ریسک ریوارد جذاب طلا رو یه فرصتی میدونم که میتونه در واقع برای شما نازنینان ایجاد بکنه.
اصلاحی که در اونس جهانی طلا داره صورت میگیره $4330 مثلا اصلاح کرد تا $4000 همش به شما فرصت داد. خیلی هم فرصت خوبی داد و ثبات ارز میتونه باز هم فرصت سرمایه‌گذاری طلا و نقره رو بیش از پیش بیشتر بکنه. اما این دفعه اعتقاد شخصی و قلبی بنده این هستش که این دفعه ریسک سیستماتیک بخواد افزایش پیدا کنه، دفعه بعدی چنان رشدی رو بازار بورس تجربه میکنه که در خواب هم ما نمیدیدیم. یعنی از نظر بنده اینجای بازار ریسک ریوارد نمیخونه و احتمال اصلاحش هست، یا اصلاح قیمتی یا اصلاح زمانی بیشتر قیمتی و یا اینکه EPS شرکت ها بخواد رشد بکنه. ولی این دفعه که بازار بره تو فاز اصلاح و یه پایینه دیگه بده، این دفعه چنان رشدی رو میکنه که دیگه در تصور نباشه. یعنی از نظر بنده ما نزدیک ریسک سیستماتیک هستیم و اگر ویدئوهای آموزشی ما رو پیگیری میکردید یه اصطلاحی بنده داشتم گفتم آقا این ریسکای سیستماتیک اینقدر زیاد میشه اگر این لپتاپ رو مثلا اونورش رو پرتگاه بدونید تا لب پرتگاه ما به اینقدر ریسکا زیاد میشه میتونیم ما متمایل بشیم تا لب پرتگاه. و اون لب پرتگاه جاییه که بازار بورس بسیار بسیار ارزنده و جذاب شده و از همونجا ما برمیگردیم و یک شکوفایی رو با مشارکت سرمایه‌گذار خارجی خواهید دید. یعنی چیزی که در تصور شما نباشه، چیزی که به عنوان یه سناریو در آینده براش درصد بسیار بسیار کمی رو در حال حاضر بخواید لحاظ بکنید. یه همچین خوشبینی خیلی خوبی بنده دارم در کنار یه همچین افزایش ریسکی که میتونه این رو به اینجا برسونه. و توی این سناریویی که بخواد این بری تا لبه پرتگاه و بخوای برگردی، زمان برگشت دو تا صنعت تاپ صنایع بازار میشن: یک صنعت پالایش، دو صنعت سنگ آهن، سه صنعت روانکار. یعنی جایی که بستر رشد بسیار بسیار خوب بازار بورس مهیا بشه بسیار جالبه. حالا ما الان داریم بررسی میکنیم میگیم پی به ای بازار نمیخونه، اما پی به اس بازار هنوز نسبت به پی به اس تاریخیش یا همین 2 سال پیش 1 سال پیش نصفه، پی به ایش نصفه، پی به بیش هم نصفه. پس ما فقط داریم راجع به سودسازی صحبت میکنیم، نه راجع به فروش، نه راجع به دارایی‌ها، نه راجع به حقوق سهام. به خاطر این ریسک است. این سایه ریسکی که برچیده بشه بازار میاد رو فروش شرکت‌ها، رو دارایی شرکت‌ها، رو حقوق سهام شرکت‌ها یکی یکی ارزش قائل میشه و خود اون سودسازی با توجه به اتفاقات مثبتی که میفته در واقع وحشتناک پتانسیل رشد و خوشبینی و آینده دیدن رو تو دستور کارش میذاره. اما ریسک آلودگی هوا، ریسک آب، تمام اینا رو صنایع، رو شرکت‌ها قطعا تاثیر میذاره، زندگی مردم تاثیر میذاره و اینها طبیعی هستش که برای بازاری که بازار ریسک گریز هستش کاملا ملموس و طبیعیه و اینکه بایستی واقعا احتیاط کرد. پس عجله جهت کسب بازدهی در این تایم در بازار از نظر بنده عجولانه هستش و بهترین زمان سرمایه گذاری زمانی هستش که بازار مملو از ریسکه. کما اینکه 2 روز کاری بعد از شروع روز کاری بعد از شروع ریسک نظامی که شما دیدید چقدر اتمسفر فکری بد بود، چقدر افراد ترسیده بودن، چقدر ناراحتی بود. اونجا بازار یه فرصتی داد، شرکت 22,000 میلیاردی رو پی بی ای 4 الان وایساده رو 100% رشد. پس بیشترین میزان بازدهی تو دل بدترین شرایطه. پس الان ما بدترین شرایط نیستیم تو بازار و این الان یه چیزی نیستش که شما 70-80 شرکت پی بی دی 4 پیدا کنیم، ولی اون شرایطی که بشه عالیه. پس خودتون رو از اتمسفر فکریتون و اعتقاداتتون از کسب بازدهی توی بازار بورس از نظر بنده وردارید رو حفظ وضعیت موجود و هج کردن خودتون. یعنی رسما از نظر بنده شما انتظار بازدهیتون رو کم بکنید روی سهام، ببرید روی اینسترومنت های ریزرو مثل طلا، مثل نقره. حالا ترجیحتون فیزیکی باشه ولی صندوق طلا، سپرده کالایی، همه اینا خوبه و آموزش و حرفه‌ای شدن بازار بورس رو تو دستور کار جدیتون بذارید. چون این دفعه که ریسک برطرف بشه دیگه مثل الان نیستش که مثلا یه رشدی کل بازار بکنه بعد دوباره فرصت بده.
این دفعه اعتقاد دارم قیمتایی که تو خیلی از صنایع وجود داره دیگه خاطره میشه، مثل سکه 1,000,000 تومانی میشه. این یه همچین فرصتی رو بورس برای شما در همین 6 ماه دوم مهیا میکنه. بازار دقیقاً از روز اعلامی مکانیزم ماشه رشد کرد تا 3 روز پیش. تو دل اون همه ریسک بیشترین فرصت سرمایه گذاری بود و واقعا دیگه پی بی دی و پی بی ای جذاب بود. فقط از ریسک نظامیه میترسید، مکانیزم ماشه فعال شد، فهمید دیگه ریسک نظامی اتفاق نمیفته، گفت حالا انتظارات تورمیه، حالا بسم الله بازار نقشه‌بنده است، سود نقدی محور، درصد تقسیم سودش بالاست، مزایای خاص خودش رو داره، کجای دنیا نداره، بسم الله. الان که به اینجا رسیدید شما یه سری سهم‌ها 100% بازدهی داشتن، 80%، 50%، 40%، 60%، 70%. خیلی خوب بوده، بازدهیش بازی خوبی بوده و الان دیگه شما اگه بخوای رو مدل پی بی ای بخوای بچرخی همچین بازی پیدا نمی‌کنیم. و چیزی که اتمسفر داره به ما نشون میده، انتظار کسب بازدهی اصلا در حال حاضر انتظار خیلی موهومیه. اتفاقا صبر کردن رو زیرظرف بودن، رو آموزش کار کردن، رو تسلط، رو مهارت، رو شناخت، نحوه معاملاتی، ارزیابی، شناخت صنایع شرکت‌ها، متغیرهای مالی، سواد مالی، یه فرصت تکرار نشدنی رو در 6 ماه دوم که الان هستیم برای شما مهیا میکنه. ولی به شما جدی عرض میکنم که از نظر بنده ریسک سیستماتیک بالاست و این دفعه میتونه کسی که فعال تو این بازار و به انتظار بازدهی وارد شده، واقعا مخصوصا اگر ناشی، مخصوصا اگر بی تجربه است، مخصوصا اگر دانش نداره، براش پر ریسک محسوب بشه. حالا میگی چرا این 150,000 نفر تو بازارن؟ خب این یه سوال خیلی خوبیه. میگی آقای خسروانی شما الان این شکلی مثلا نظرت راجع به بازار میگی، این 150,000 نفر دنبال چی هستن؟ بنده یکی از صنایع بازار رو که صنعت سیمان هستش اینجا خدمت شما آوردم. اینا این صنعت سیمانه. یه سری صحبت‌های جالب با شما بکنم. ببینید اینو زومش میکنم بیارمش اینجا، اینجا این شکلیش بکنم، چقدر تکون میدی سرگیجه گرفتیم. این میارمش اینجا نسبت‌های خیلی مهم مالی شرکت هاست و شرکت ها اینجا سورس شدن. خیلی خوب. دوره وصول مطالبات تو صنعت سیمان 23 روزه. دوره وصول مطالبات تو کل بازار 120 روزه. یعنی صنعت سیمان زیر 1 ماه داره میچرخه وصول میکنه، بازار 4 ماهه داره وصول میکنه. دوره گردش کالا تو صنعت سیمان تقریبا 200 روز، 7 ماه، توی بازار تقریبا 4 ماهه. پس کالا کند میچرخه تو صنعت سیمان و این تنها متغیر بد این صنعته. حاشیه سود تو صنعت سیمان به صورت میانگین 35% که برای کل بازار 18% و 2 برابر حاشیه سود کل بازار رو داره. برآورد فروشش حالا کلش کار نداریم، سودش کار نداریم، پی بی ای فوروارد کل صنعت این عدد این پایین هست، به شما اینجا سخت نشون داده میشه 57 که برای کل بازار تقریبا عدد 6 و 2. پی بی اس فوروارد صنعت 2.5 و این پی بی ای بازار 2.8، پی بی بیش هم 59. این نسبت‌های خیلی خوبیه تو بازار. رشد فروشش 71% بوده که رشد فروش شرکت‌های بورسی ما 48% بوده و مطالبات به دارایی 7% که برای کل شرکت‌های ما تقریبا 35%. میانگین تقسیم سود تو صنعت سیمان 79% که برای کلیت بازار ما 60%، 65%. خب پس وقتی نسبت‌های مالی توی صنعت نسبت به کل بازار نسبت‌های بهتریه، ما میگیم صنعت برتریه تو بازار. برای همین میگیم که آقا سیمان، زراعت، روانکار پالایش نسبت‌های خوبی داشتن. دارو رو مثلا اگر بفرمایید کیفیت سود داخلشون کمه. یه سری از شرکت‌های دارویی کیفیت سود خوبی دارن، یه سری با فروش بالاتر مطالباتشون هم زیاد شده کیفیت سود خوبی ندارن. حالا ما به عنوان یک کیس آموزشی صنعت سیمان را آوردیم، می‌خوایم به شما بگیم اون 150,000 نفر دنبال چی هستن تو بورس. یعنی میگه آقا من نصف بیشتر سبدمو کردم طلا، اون مابقی که سهامه واقعا چه سهامیه؟ یعنی دنبال چه متغیریه؟ ببین بازار دنبال این متغیره که تقسیم سود 90%، 74%، 90%، این کم، این 60% کمه، 90%، 86%، 69% خوبه، 72% خوبه، 90%، 90%، 90%، 90%، 87%، 75%، 71%، 93%، 89. یعنی به جز سیمان تهران که درصد تقسیم سود میانگین سود تقسیمی 2 سال اخیر 60% بوده، مابقی همین درصد تقسیم سود خوبه.
مطالبات به دارایی‌ها ببین تو همشون کمه. یه سپاه 15%، یه ستران 17%، یه سکورت 12% که اینم نسبتش معقوله، خیلی زیاد نیست، نگران کننده نیست. رشد فروش رو ببین بالاتر تورم، میبینی عددا رو؟ مثلا سفانو الان 43% ضعیف بوده. تو این صنعت ها، تو کل بازار که این جزء رشد فروش خوبه. ببین رشد فروش رو ببین الان مثلا اردستان 100%، اینجا سقم 119%، اینجا سقاین 103%، اینجا سباقر 114%، این صادرات محوری، سخور 126%. خب رشدهای فروش رشدهای خیلی خوبیه. پی به بی و پی به ای و ما کار نداریم، پی به ای و پی به بی، چون مدل های ارزش گذاری رو ترازنامه و دارایی و حساب سهام بازار خیلی از همه این حرفا کار نداره. رو پی به اس و پی به ای بازار کار داره که حالا بهش میرسم. رو حاشیه سود هم کار داره. حاشیه سودا رو دقت بکنید ببینید چقدر بالاست. یعنی برای سه صوفی 46%، برای سه آروم 51%، برای سه خزر و ستران 33%، برای سقاین 42%، سگمنت 43%، ثابت 40%، اردستان 49%، سمازن 39%. خیلی نسبت خوب. مثلا الان ببینید سیلا حاشیه سودش کمه، سکرما حاشیه سودش کمه نسبت به صنعت ها. سفار و سیمان اردبیل هم حاشیه سودای خوبی دارن. خب این یعنی اینکه نسبت سودسازی تو این صنعت خیلی خوبه. دوره وصول گردش هم عرض کردم. حالا میاد میگه خیلی خوب تو چقدر سود داری؟ مثلا میگه 3100 میلیارد. چقدر تقسیم میکنی؟ 90%. خب 3130 میلیارد ضرب در 90%، تو احتمالاً 2800 میلیارد میخوای تقسیم میکنی، ضرب در 4.5، 12700 میلیارد به پایینت میفته تو اون نسبتایی که برای بازار جذاب میشه. سکورد رو ببین برآورد سودسازی چقدر داره؟ 553 میلیارد تومان. چقدر تقسیم میکنی؟ 74%، 410 میلیارد ضرب در 4.5، زیر 1850 میلیاردت نقطه‌ای که برای بازار میشه جذابیت داشته باشی. سه آروم تو چقدر سود میدی؟ 2600 میلیارد. چقدر تقسیم میکنی؟ 90%. 2400 میلیارد بخوای تقسیم میکنی 4.5 برابرت زیر 10800 میلیاردت نقطه‌ای میشه که برای بازار جذاب میشی. سیمان مثلا خزر 800 میلیارد تومان. چقدر تقسیم میکنی؟ 90%. 720 میلیارد ضرب در 4.5، 3250 میلیارد تومنت نقطه‌ای میشه برای بازار، خیلی جذاب میشی. دوباره همینطور پس میاد سودای خالص رو ضرب در میانگین تقسیم سود میکنه، برآورد سود تقسیمی رو انجام میده. بعد ارزش بازار تقسیم برای دی پی اس رو انجام میده، پی به دی فوروارد به دست میاد. یا دی پی اس که به دست آورده رو ضرب در 4 میکنه، یا ارزشی بهش میده، زیر اون برای بازار جذابه. حالا زیر 4 خیلی جذابه، زیر 3.5 سوپر جذابه. یعنی تقسیم سود این شرکت 3000 میلیارده، زیر 3.5 میشه چقدر؟ 3.5 ضرب در 3000 میلیارد میشه زیر 10500 میلیارد. خیلی جذابه. حالا 3000 میلیارده، زیر 4ش 12000 میلیارده، 3000 میلیارد 4.5 میشه 13500 میلیارد. هر چقدر این عدد 3 3.5 4 4.5 5 اینا هر چی کمتر باشه بهتره دیگه. ریترن آن اینوستمنت دیگه. مثلا وقتی یه شرکت نسبت پی به دیش یک چهارمه، 4 عدد 4 یک تقسیم بر 4 میشه 25% ریترن آن اینوستمنت برای سال اول. خب برای سال اول 25% بگیری تو شرط فعلی خوبه دیگه، چون بانک 25% میده، استفاده صندوق رحم حساب 35% میده، چون سهام میخری با این نسبت‌های خوب 25%. سال اولش خوبه، سال بعدش میشه 50%، سال بعدش هم میشه 70%. پول تو سال 3 ساله برداشتی رفتی کیف کردی، نیلبک زدی و عشق کردی. ببین این شکلی حرفه‌ای داره نگاه میکنه. خب الان اگه بیاد ارزش بازارا رو با عددهایی که خدمت شما عرض کردم ملاحظه بکنیم، یه مقدار فاصله داره. خب پس حرفه‌ای الان خوشحال میشه که 20% بازار بریزه، یا بازار 20% بریزه، یا سود 20% رشد بکنه، چون در هر دو حالتش پی به دی زیر 4 میده. از لحظه ای که پی به دی زیر 4 سرمایه گذاری کرد دیگه فقط عملکرد مالی براش مهمه، دیگه کلا بازار براش مهم نیست. فقط اون فروشه و سودسازی و تداوم و تقسیم سود و ریترن آن اینوستمنت براش مهمه. تمام. اون 150,000 نفر دنبال اینه. حالا اگر تو این 150,000 نفر که همیشه دنبال این نیست، به نظر من داره اشتباه میکنه. اگه دنبال همینه، به نظر من داره کار خوبی میکنه. و شما هم اگه دنبال این باشی ضرر نمیکنیم. حالا ما چی کار میکنیم؟ ما آموزش میدیم تک تک این متغیرها رو به اضافه مسائل مهمتر دیگه
مثل تحت توسعه، مثل افزایش سرمایه و بلا بلا بلا. آموزش میدیم بتونی برید تو سامانه کدال اینا رو بخونی، تحلیل کنی، بررسی کنی و بفهمی. اینجا بیاید توی سامانه کدال هر شرکتی که دوست داشتید سرچ بزنید، تحقیق کنید، ببینید، کیف کنید. این کاری که ما برای شما انجام میدیم. یه مجموعه آموزشی، آموزش درجه 1 برای تسلط شما که تسلط و مهارتتون رو زیاد بکنید بتونید موفق بشید. ویژگی هایی که بازار بورس ما داره کسی اینجا نداره. ویژگی های بازار بورس رو ما در اینجا نمیبینیم، یعنی در هیچ کجای دنیا نمیبینیم. این ویژگی ها افراد رو درگیر این بازار میکنه. یکیش تقسیم سود بالاست، 2 نقشه‌بندی خیلی خوب، 3 ارزون بودن شرکت ها به نسبت سودسازیشون. این ویژگی های منحصر فردی 150,000 نفر قلقلک داده اینجا وایسادن. حالا اون قسمتی که بنده عرض کردم میرسید به لای پرتگاه و برمیگردید، چنان اخبار مثبتی بشنوید که الان که 150,000 نفره یهو اینا میشن مثلا 10 میلیون نفر. اول میشن 1 میلیون، بعد میشه 2 میلیون، بعد میشه 5 میلیون، بعد میشه 10 میلیون، بعد میشه 15 میلیون سهامدار سطح کشور. یعنی یه همچین نقطه‌ایه تو بازار دارید میبینید. حالا ممکنه 2-3 ماه پیش رو با ریسک برید جلو و بعدش یک باغ سبز بسیار بسیار عالی. قطعا آینده رو نمیشه پیش بینی کرد، ولی احساس بنده نسبت به بازار به این صورته. حالا ایشالا زنده باشیم ببینیم با هم دیگه چه اتفاقاتی در بازار میفته. پس مهمترین بحث این هفته نامه اینه که تمرکز تو از کسب سود اینجای بازار وردار، بذار رو آموزش. 2 رو ریزروا باش. 3 روی سپرده‌های کالایی ریزرو هم آموزش ببین و یاد بگیر و کیف کن. هر کدوم از شما نازنینان دوره مستر فایز شرکت کردید، میخواید FLM شرکت بکنید، مجموعه آفر گذاشته با تخفیف صورت اتوماتیک تو سایت میتونید تهیه کنید. هر کدوم از شما عزیزانم میخواید آموزش بورس رو هم معامله‌گری تحلیلگری یاد بگیرید، اومده دوره آموزشی فاندامنتال گذاشته، مجموعه این دو تاست، مستر فایز و FLM با تخفیف خدمت شما تقدیم حضور میشه. هر کدوم از شما نازنینان درخواست طلا و نقره و سپرده کالایی آموزش دوست داشتید برید دوره مستر ثروت‌ساز. هر کدوم از شما هم خواستید که حسابداری یاد بگیرید، دوره حسابدار نخبه. مستر فایز آموزش تحلیل بنیادی شرکت در سطح بسیار بالاست، 6 ماه تا 1 سال زمان میبره. FLM هم معامله‌گری و روانشناسی بازار، همزمان با هم بخونی تو 1 سال آینده تمومش میکنی، ولی کیف میکنی، لذت میبری. اگرم واقعا 3-4 ماه وقت بذاری، انرژی بذاری، حوصله به خرج بدی، که واقعا همشو میتونی جمع بکنی مستر فایز و FLM و این نتیجه بسیار بسیار عالی رو کسب کنی. امیدوارم زیر سایه پروردگار مهربان همیشه خوشحال و خندان و شاد باشی. عزیز دلمی، خدا نگهدار.